سلام دوستای نازنین، خوش اومدین در ولاگ از من. امیدوارم که جور و صحتمند باشین. امروز میخوایم که برای شما طرز تهیه دلمه ترکی رو نشان بدم. البته نمیدونم که افغانستان دلمه داره یا نه، یعنی طرز تهیه دلمه داره یا نه. اگر که شما میدونین که همچین دلمه هست برای کشور افغانستان، شما هم کامنت کنین، طرز تهیهش هم بنویسین که من هم بقیه دوستان یاد بگیرن، یک فیض برین. پس با من همراه باش. از دلمه ها بگیرین، اینجوری خالی کنین، اون تخمهاش خالی کنین. بعد 4 تا سیر یا 5 تا سیر و پیاز خرد شده که الان پیاز خرد شده رو با هم دیگه ضبط کنیم. به اندازه تقریبا 1 لیوان روغن میرسیم. 2 عدد پیاز خرد شده رو اضافه میکنیم. بعد یک کم ایچی باید شه، یک کم نرم شه، همینقدر. این لازمیه که کامل شیشم زرچه، یعنی یکم نرم شد کافیه. اگر گوجه داشته باشین گوجه رنده شدن بریزین، خوشمزه میشه که من متاسفانه امروز گوجه نبود. حالا رو به اضافه میکنیم. این از این روبای چیز بیبر سالچاسی، یعنی رو به فلفل دلمه قرمزه. خوب رنگ قرمز میده و غذا خوش رنگ میکنه. یه قاشق از این رو، بعد یه قاشق هم رو به معمولی، رو به گرجه. البته ببینم که روبش چقدره. اگر گرجه باشه خیلی خوشمزه تر میشه. ایره شو میدیم اینجوری. فکر کنم کم رو بش، بسته به تعداد دلمه هایی که داریم، بسته به تعداد نفرات یعنی فرق میکنن. من یک قاشق دیگه اضافه میکنم. سیرم همینجوری رنده میکنیم. سیرم رنده میکنیم، بعد میریزیم. سیرم اضافه کردیم. دو لیوان برنج هم اضافه میکنیم. اینو خیس کرده بودیم، حالا اینو اضافه میکنیم. 2 لیوان برنجی که شسته بودیم. خب یک قاشق فلفل سیاه، بازم بستگی داره به ذائقه خودتون که تون میخواین یا که متوسط فرق کنه. خب ولی من ادویار میگم، شما هر چقدر خواستین خودتون میتونین اضافه کنین. یه قاشقم نعنا و یک کم نصف قاشقم آویشم. نمک، البته من نمک چشمی میریزم همیشه. تقریبا همون 2 قاشق چایخوری نمک میشه. و حالا یکم
آب میریزیم. کمی آب. خب یک کمی آب اضافه کردیم تا زمانی که این آبش در خودش جذب کرده، آبش کشیده شد، باید اینو خاموش بکنم. این لازم نیه که مثلا برنج دم بدیم نرم شه، همینقدر کافیه که آبش یک ذره آبش کمتر شد. باید اینو خاموش میکنیم که نمیذاریم تا کمی یخ خنک‌تر شه. حالا طریقه آماده کردن دلمه رو نشان بدم. سر دلمه رو یک کم میکنیم، اینجوری سمت داخل هل میدیم، بعد در میاریم. این تخمای فلفل باید تمیز کنیم، تخماش خالی میکنیم. خب تخماش خالی کردیم. این سرش دور نمیدازیم چون که لازمه، میخوایم که سرش باز پس اینجوری بسته کنیم. حالا با هم دیگه یواش یواش داخل دلمه رو پر میکنیم. داخل دلمه رو تا لب لبش سعی کنیم که پر نکنیم، چون که باز برنجا سرریز میشه. تقریبا 3/4 دلمه رو پر کنیم کافیه. و بعد درش میبندیم. این شکل آماده میشه. درش میبندیم. داخل این ظرف من، یعنی ظرف فر بره همینجوری میچینیم تا که کامل شه. Söyleyeyim bir daha anmasın benim adımı. Söyleyeyim daha unutmadım yalanlarımı. Söyleyeyim mahşeri sakladım günahımı. Söyleyeyim söyleyebilirsin. حالا بریم که سسش آماده کنیم. استارچ دیگه. حالا میخوایم که سس این دلمه رو آماده کنیم. بازم یه قاشق رو
کمی نمک، یک کمی لیمو، تقریبا 2 قاشق و نصف لیوانم روغن. فلفل سیاه اضافه کنیم یا فلفل قرمز هرچی دیگه، بستگی داره به ذائقه خودتان که چه ادویه‌هایی را خوش دارید. و حالا این سس روی سر دلمه ها اضافه میکنیم. و تمام. اینجا باز یک کاغذ تفت روی سر اینا رو بپوشونیم. روی سرش نمیپوشونیم به خاطر که خوش نشه، نسوزه. حالا این رو داخل فری که از قبل گرم کردیم به مدت 200 درجه یا 180 درجه گرم کردیم، این رو میمانیمش به مدت 40 دقیقه یا 45 دقیقه. بازم باید کنترل کنیم، این رو میمانیم تا که پخته شه. خب اینجا مرحله آخر و دلمه ها رو از فر در آوردم و برای شما نشان میدم. سعی کنید که چقدر خوشرنگ و مقبول و خوشمزه به نظر میرسه. شما هم این دلمه را برای خانواده تان، عزیزانتان تیار کنین و لذتش ببرین. تا یک ولاگ دیگه، خدا یار و نگهدارتان. سلام دوستای گرامی، امیدوارم حالتان خوب باشه. در هر جای دنیا باشین صحت سلامت باشین. بیاین که خانم ما یه غذای خوشمزه درست کرده و رو تست کنیم. دست خانم خوشگلم درد نکنه. چی غذای درست کرده، دست درد نکنه فرانسیسون. خدا خیرت بده. دوستان عزیز، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. Thank you for watching.